بالاخره S24 FE تو بازار نشست، قیمتش تعیین شد و خرید و فروش باز شد. امروز میخوایم ببینیم که A55 بهتره یا S24 FE، کدوم ارزش خرید بهتره، میارزه یا نه. سلام به آلفا تکیای عزیز، من امیرم. منم مجید فیس لیفت. خیلی خوش اومدید به ویدیوی جدید خودتون. تو کامنت ها بگید. ما امروز تو مغازه از همه نظر سنجی کردیم ببینیم چطوری شده. امروز اومدیم که یه مقایسه خیلی خیلی جذاب داشته باشیم بین دوتا گوشی که میخوایم ببینیم آقا واقعا ارزش خرید داره که بریم این نسل رو بخریم یا نه. البته خب تازه اومده نشسته تو بازار، قاعدتا قیمتش میاد پایین، قیمتش هم آخر ویدیو واسهتون حتما میگیم. حالا این که چرا ما این دوتا رو انتخاب کردیم، از نظر ظاهری 99% شبیه به همن و سری S23 FE هم خیلی با این گوشی مقایسه شد و سری S24 اومد و خب سری آی جدید ما نداشتیم. آره و ما میخوایم ببینیم که آقا این A55 با اختلاف هولوش 10-15 تومانی با S24 FE چقدر اختلاف داره و آیا ارزش خرید A55 بالایی یا S24 FE. اولین چیزی که میخوایم بررسی بکنیم توی وزنشونه. شاید باورتون نشه اما جفت وزنا یکیه. هیچ تفاوتی با هم نمیکنن، یعنی جفتشون 213 گرمن. اما به بخش محافظت از صفحه که میرسیم، اینجا ما توی A55 ما پشت شیشه داشتیم که این با گوریلا گلس ویکتوس معمولی محافظت میشده و صفحه ویکتوس پلاس بوده. اما توی S24 FE جفت، یعنی هم جلو هم پشت ویکتوس پلاسن و تا اینجا که اونور زده و به گواهی که برسیم اینور IP67 داشتیم توی A55 اما IP68 داریم داخل S24 FE که چه فرقی داره؟ نیم متر همین. آره نیم متر و زمانش نه زمانش همونه. آره 1.5 متر توی A55 30 دقیقه و 2 متر توی S24 FE بازم 30 دقیقه. حالا این نیم متر من نمیدونم کی میخواد تو عمق 2 متر، اما خب هست دیگه آقا. گواهی و این چیزایی که الان گفتیم کف یه ترازو میره سمت S24 FE. بریم سراغ صفحه نمایش. صفحه نمایشی که ما از نظر رزولوشن یکیه ولی جنس صفحه نمایش ما اینجا متفاوته، فرق میکنه و ما اینجا سوپر امولد 120 هرتزی A55 داره ولی داینامیک امولد 2X 120 هرتزی داخل S24 FE. صفحه نمایشی که برای S24 اولترا استفاده کرده که با 1900 نیت روشنایی راحت A55 رو میذاره کنار. چرا؟ چون از اون طرف ما 1000 نیت روشنایی داریم و این درصدش نسبت به خود صفحه هم چقدرش LCD هولوش 88% و از اون طرف ما درصد پایینتری داریم و همین یک مقدار حاشیه‌ای که کم کرده واقعا جذابش کرده در نگاه اول و خوشگل‌تره دیگه. تازه صفحه هم با اینکه 0.1 اینچ بزرگتر شده اما حاشیه کمتر داریم و خیلی بهتر کار در میاره. پس اینجا هم تو صفحه نمایش میتونیم امتیاز رو بدیم به S24 FE. اما بریم سراغ بخش جذاب داستان که چیزی جز سخت افزار نیست. دو تا گوشی داخل یه سال دارن عرضه میشن و اندرویدشون 14 و وان یو آی 6.1 رابط کاربری آخر خود سامسونگ روشون سوار شده. اما به بخش پردازنده که میرسیم، ما اینور توی A55 یه اگزینوس 1480 داشتیم اما توی S24 FE 2400 اگزینوس از نوع ای رو داریم اما جفت 4 نانومتری هن و عرضم به حضورتون که اصلا قابل مقایسه نیست اینجا و 2 برابر دیگه امتیاز اصلا قشنگ میتونی بدیم. آره بیا امتیازو بگی 2 برابر بدش S24 2 برابر این بره S24 بله S24 2 برابر ما اینجا امتیازه و سی پی یو قدرتمندتری داریم که میخوایم بریم سراغ بخش باتری و بخش جذابی که سامسونگ اومده هزینه کرده ولی خب این هزینه به طول عمر مفیده ربطی نداره. چرا؟ چون ما سخت افزار قوی داریم، سی پی یو قوی داریم، نمیدونم صفحه نمایش قوی داریم ولی باتری
کمه. نه داریم باتری خدا رو شکر یعنی ولی آداپتور نداریم. آره آداپتور رو نداریم. باتری 4700 میلی آمپری در مقابل 5000 A55 که ما همونجور که گفتم از نظر عددی که 300 تا کمتره. 300 خودش یه ایرپاد میشه. دقیقاً 300 تا کمتره و از اون طرف چون صفحه نمایش و سی پی یو قوی تری داره و احتمال داغ شدن هم توی این گوشی هست، ما اینجا عمر مفید باتری خیلی کمتری داریم و امتیازی که میگیره مستقیم برای A55 در صورتی که ما هیچ آداپتوری و واتی اضافه نکرده برای این گوشی و همون 25 وات که برای A55 هست برای اسپیشال FE هم هست. من سرما خوردم. هرچند که ما اینور شارژ ریورس رو داریم، شارژ وایرلس داریم، اما واقعا به چه درد میخوره؟ ما 5000 اونور رو احتیاج داریم. آخه تو ببین خودت باتریت کمه، زود به زود خالی خودم میکنی. که من باتریم زیاده. چرا بعض وقت کم زود به زود خالی میکنی، تازه یه چیز دیگه هم شارژ بکنی نمیشه. میشه اذیت میشه. کنترل دما، تمپرچر. امیر بله. میخوایم بریم سراغ دوربین با هم بریم سراغ دوربین. آره دوربینی که واقعا توی این گوشی ها جای بحث داره که آیا این سه تا لنز همون سه تا لنزه، چقدر ارتقا پیدا کرده ببین. و چقدر عکسای خوبی میتونه به شما بده نسبت به A55. ببین بزن بریم که بحثیه که اصلا به نظر من این مقایسه رو ما انجام دادیم فقط برای این بخش دوربین. ببین دوربینی که توی S24 FE داریم خب اصلا توی رنج خودش بی‌نظیره. چرا اینو بهتون میگم؟ درسته ما همون سه تا لنز رو داریم. بذار جز به جز بریم. آقا ما اونور یه 50 مین داشتیم، اینورم یه 50 مین رو همچنان داریم که جفت با هم برابرن. افاشون هم یک هیچ فرقی با هم نمیکنه. لنزهای اولترا جفت 12 داریم که بازم همونه، هیچ فرقی نمیکنه. اما اونور ما یه لنز ماکرو داشتیم 5. اما اینور چی داریم؟ یه لنز تله داریم که 8 مگاپیکسلیه و تا 3x زوم اپتیکال بهمون میده و کفن رو تا الان برده S24 FE. کف ترازو منظورم برده S24 FE و به فیلم برداری که برسیم واقعا کارو در میاره. چرا؟ چون ما اونور 4K 30 فریم داشتیم اما اینور ما دیگه 8K داریم. 8K میتونیم فیلم برداری بکنیم و 1080 ما اصلا دیگه ترکون واسمون. دقیقاً تا 240 فریم میتونیم در 80 فیلم برداری بکنیم و 4K که تا 120 فریم ساپورت میکنه توی S24 FE. یعنی واسه کسایی که تولید محتوا میکنن کامل کارو در میاره. اما یه نکته میمونه این وسط. چه نکته میمونه؟ اما یادت نره. نه یه نکته میمونه این وسط. ببینید بچه‌ها شاید الان پیش خودت بگی خب یه 5 داره یه 8 دیگه. یه 3x اپتیکال هم داره. خب اینا که دوربینشون اونقدر تفاوتی نمیکنن. ولی توی فیلم برداری کاملا خودتون دیدید. از اونور 4K بود، از اینور 8K. چرا اینجا فرق میکنه دوربینشون نسبت به هم؟ به خاطر پردازنده. دقیقاً به خاطر پردازنده‌ای که قشنگ راحت 3 هیچ پردازنده 1480 اگزینوس A55 رو میزنه و به خاطر همین شما یک دوربین و یک لنز و یک عکاسی و فیلمبرداری بی‌نظیری میتونید توی S24 FE داشته باشین. اصلا نکته‌ای که هست همینه که آقا پردازنده اگه همون لنزا رو ما داشتیم پردازنده کمک میکنه به ثبت تصاویر خیلی بهتر. اینجاست که فرق میکنه. اینجاست که همون حرف که قبلا زدیم فقط عدد نیست. و اما اون امایی که میخواستم بهتون بگم اما میرسیم به لنز سلفی که نمیدونم چرا اینجا اینجوری شده و این اتفاق افتاده. البته این پروسسور میتونه کمک بکنه که یه برابری داشته باشیم اما به عدد که برسیم اونور ما یه 32 مگاپیکسل سلفی داریم توی گلکسی A55 اما توی S24 FE 10 مگاپیکسله که جای بحث داره اما توی کار باید ببینیم که به چه صورت میشه و کدوم میزنه. من حس میکنم 32 رو می‌خواسته بذاره برامون دیگه اشتباهی گذاشته، برام گفته بعد یه 10 بذاریم برامون. تو بیمارستان جابجاشون کردن احتمالاً. ولی کلا قضیه خیلی جالبیه. ببین شما هر چقدر یه لنز آشغال داشته باشی یا یه لنز فوق العاده خوب داشته باشی، دریچه فوکوسش زیاد باشه، بتونی عکس خیلی خوبی باش بگیری، نور قشنگ بازتاب بکنه به نمیدونم لنزش که قشنگ ثبت تصاویر خیلی زیبایی داشته باشی، ولی سی پی یو خوب نداشته باشی و از اون طرف حافظه‌ای که استفاده می‌کنی سرعتش خوب نباشه، واقعا عکسای بی‌کیفیت میگیری و وقتی که می‌خوای مقایسه بکنی میگی آره من دوربینم 200 نمیدونم چرا اون که مثلا لنزش 50 چرا از
اون از من بهتره. دقیقاً همین بحثات که قبلا براتون گفتیم و بازم میگیم که قشنگ بیاد ملکه ذهنتون بشه، چون اینجا آلفاتکه و قرار غیر از ما شما هم چیزی یاد بگیرید که بتونید دست میکنی جیبت خوب هزینه پولی که هزینه میکنی با قشنگ با عشق و با دل و جون هزینه میکنی و بگی آقا من تمام این گوشی رو میدونم. پکیج کامل درجه 1. پس لایکش کن. دمتون گرم. این چنل هم حتما ساب داشته باشید. خب بریم سراغ بخش آخر، بخش آخری که شاید 10 ثانیه هم بیشتر طول نکشه و اصلا شاید کف ترازو رو یهو اینجوری بکنه. آره دقیقاً. اینجا ما بهتون میگیم، این بخش آخر بخش قیمته، بهتون میگیم و داخل کامیونیتی براتون میذاریم که رای گیری بکنید شما آقا قیمته یا نه سخت افزاره با قیمت بالاتره چه جوریه. قیمت اسپیشال FAE چنده توی بازار؟ ببین الان روی هولوش 36 تومنه. خب و چیزی که هست که طبیعیه از قیمت میفته 4-5 تومن میفته و ما پیش بینی که داریم روی 31 این هولوش بیسش رم 8 حافظه 128 که تا 512 و از اون طرف A55 هولوش 17.5 قیمت رم 828 شه که با 8 256 هولوش 21 تومن هولوش 3 اختلافشه. و از اون طرف ما 512 داخل اسپیشال FAE داریم توی سامسونگ که جدید اضافه کرده و احتمالاً تا قیمت هولوش تا 36-7 تومن ما اختلاف داشته باشیم و میتونیم هزینه بکنیم. خیلی دوستتون داریم، حتما منتظر رأی شما هستیم. اگر هم حالشو نداری همینجا سریع برامون کامنت بذار SA24 FAE یا A55. آره خیلی دوستتون داریم، عاشقتونیم. حتما چنل ساب داشته باشین، ویدیو رو لایکش کنین، کامنت برامون بذارید، زنگوله هم بذارید رو آل که خیلی به ما انرژی میدید. دمتون گرم، عاشقتونیم. قربان شما. خدا نگهدار. A35 A25 نمیدونم چند و 5 چند چیزو دیدی؟ A36 دقیقاً آیفون 16 قاب دوربینش ستاییه ولی خب آره درازتره دیگه. میدونی یاد چه گوشی افتادم؟ A31 مربعی بود. 50 A20 همینجوری بود. دو تا این سه تا خب نه قابشون همون یه تیکه بود ولی خب باحال میشه به نظرم. یاد گوشی سونی افتادم. گوشی سونی رو دیدی جدیدش دیگه؟ سونی زد نمیدونم چی بود اسمش دیدم خودشون قشنگ اینه همون قابش ولی بد نیست. 24 چیز جدیدش اگه باتریش بهتر بود فوق العاده.